سلام سلام، خوش اومدید به رادیو آفساید. میخوایم بریم سراغ تیمی از سری آ تا ترکیب و نقل و انتقالات تابستونیش رو بررسی کنیم. این ویدیو در مورد باشگاه میلان، نایب قهرمان فصل گذشته ایتالیاست. قبل از همه چیز میخواستم خواهش کنم که اگر از این ویدیوهای ما خوشتون اومد حتما لایکشون کنید و کانال ما رو هم برای دنبال کردن ویدیوهای آتی حتما سابسکرایب کنید. بریم سراغ میلان. تیم میلان تو فصل گذشته با ترکیب 4-2-3-1 بازی میکرد. 11 انتخاب اصلی برای بازی تو ترکیب تیم از این قرار بود: دوناروما در درون دروازه، کیایرو توموری مدافعین مرکزی، کالابریا فولبک راست، تو هرناندز فولبک چپ، بن ناصر و کسیه به عنوان دابل پیوت جلوی خط دفاع، سالماکرز وینگر راست، ابراهیم دیاز وینگر چپ و هاکان چانهالوغلو هم تو پست 10 پشت سر زلاتان ابراهیموویچ. میلان یکی از 6 تیم فصل گذشته سری آس که سرمربیش رو تغییر نداده و استفانو پیولی کماکان هدایت این تیم رو به عهده خواهد داشت. پیولی با دستمزد سالانه 2 میلیون یورو کمترین دستمزد رو بین سرمربیان 7 تیم اول ایتالیا دریافت میکنه. مهمترین تغییر تو ترکیب میلان در درون دروازه اتفاق افتاد. عدم تفاهم برای تمدید قرارداد جیجی دوناروما منجر به پیوستن بهترین بازیکن یورو 2020 به باشگاه پی اس جی شد. آخرین پیشنهاد مالدینی و میلان به دوناروما قراردادی 5 ساله با دستمزد سالانه 8 میلیون یورو خالص، یعنی بعد از کسر مالیات. و البته طبق شنیده ها با احتساب کمیسیون 20 میلیون یورویی مینو رایولا، یعنی این تمدید حدود 60 میلیون یورو برای میلان آب میخورد. اما درخواست دوناروما و رایولا قراردادی با دستمزد سالانه 12 میلیون یورو، اونم به مدت 2 سال بود که با مخالفت میلانیا روبرو شد. در نتیجه دوناروما با پیشنهاد پی اس جی که طبق گزارشات اولیه سالانه 12 میلیون یورو بود موافقت کرد و با این تیم قراردادی 5 ساله امضا کرد. اما طبق ادعای چند روز قبل پایگاه فوتبال ایتالیا، دستمزد خالص دوناروما 7 میلیون یورو خواهد بود که با پاداش سالانه میتونه به 10 میلیون یورو برسه. اما اتفاق مهم دیگه در ترکیب میلان اتمام قرارداد هاکان و عدم رسیدن به تفاهم برای تمدید قراردادش بود. هاکان که تا فصل پیش سالانه 2.5 میلیون یورو دستمزد می‌گرفت، حالا طلب دستمزد 4.5 میلیون یورویی کرده بود، اما سقف میلان برای پرداخت دستمزد 4 میلیون یورو بود. در نهایت هاکان با دستمزد سالانه حدود 5 میلیون یورو به تیم همشهری یعنی اینتر میلان پیوست تا اونجا جانشین کریستیان اریکسن بشه. همینطور میلان قرارداد قرضی میته از تورینو رو تمدید نکرد و قرارداد ماریو منجوکیچ هم بعد از نمایش ضعیفش تو نیم فصل دوم تمدید نشد. برای تمدید قرارداد قرضی و یا خرید دائمی دیگو دالو از منچستر یونایتد هم دو تیم هنوز به توافق نرسیدن و میشه فعلا دالو بازیکن پست دفاع راست رو هم جزو خروجی‌ها حساب کنیم. بریم سراغ ورودی‌های میلان. مالدینی خیلی زود قبل از شروع یورو 2020 و قبل از توافق دوناروما و پی اس جی سراغ مایک منیان دروازه‌بان فرانسوی باشگاه لیل رفت و با قراردادی 15 میلیون یورویی منیان رو که در تیم لیل با 21 کلین شیت به قهرمانی رسیده بود به خدمت گرفت. دستمزد منیان سالانه 2.5 میلیون یورو بعد از مالیات خواهد بود. میلان تا اینجا علاوه بر دائمی کردن قرارداد توموری و تونالی دو خرید مهم دیگه هم داشته. فود والوتوره 24 ساله فولبک چپ تیم موناکو با قراردادی 4 ساله به ارزش 4.2 میلیون یورو به میلان پیوسته تا گزینه جانشین تو هرناندز تو ترکیب اصلی باشه. دستمزد خالص این بازیکن چیزی بین 1 تا 1.3 میلیون یورو سالانه خواهد بود. و نفر بعد اولیویر ژیرو مهاجم 34 ساله فرانسوی تیم چلسی که با قراردادی 2 ساله به ارزش 1 میلیون یورو که میتونه تا 2 میلیون یورو به همراه پاداش افزایش داشته باشه به میلان پیوسته. 3.5 میلیون یورو سالانه هم دستمزد خالص ژیرو خواهد بود تا در کنار زلاتان گزینه‌های بازی به عنوان مهاجم در تیم میلان باشن. با جدا شدن منجوکیچ، ژیرو پیراهن شماره 9 رو به تن خواهد کرد تا شاید پایان بخش بد اقبالی‌های این پیراهن بعد از پیپو اینزاگی باشه. حالا نگاهی بندازیم به شایعات و بازیکنانی که احتمال پیوستنشون به میلان هست. میلان هنوز نتونسته جانشینی برای هاکان پیدا کنه، ولی اخبار حاکی از اینه که مالدینی و ماسارا برای این پست به دنبال یکی از این سه بازیکن هستن. خرید نیکولا ولاشیچ کروات از تیم زسکا موسکو یا بستن قراردادی قرضی با جولیان برانت از دورتموند و یا سابیتزر از لایپزیگ. باید به اسم حکیم زیش از چلسی هم اشاره کنیم که میلان شاید بتونه اونو به صورت قرضی تو روزهای پایانی پنجره نقل و انتقالاتی برای این پست و همینطور وینگ راست به خدمت بگیره. البته میلان قرارداد قرضی ابراهیم دیاز از رئال رو برای 2 سال دیگه تمدید کرده و دیاز نشون داده قابلیت بازی تو پست شماره 10 رو هم داره.
میلان به دنبال کایو خورخه از سانتوس برزیل به عنوان سومین مهاجم هم هست که البته با اضافه شدن یووه به عنوان خریدار و شایعاتی مبنی بر توافق اولیش با این بازیکن احتمال این خرید برای میلان کمتر و کمتر شده. زمزمه هایی هم مبنی بر به خدمتگیری ایلیچیش از آتالانتا برای وینگ راست مطرحه که باید ببینیم تا پایان این پنجره به وقوع میپیونده یا نه. حالا باید منتظر باشیم ببینیم میلان و پیولی چه عمل کردی با این مجموعه بازیکنان تو سری آ و چمپیونز لیگ خواهند داشت. اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و اگرم سابسکرایب نکردید کانال ما رو این کار رو انجام بدید و اون زنگوله بغلش رو هم بزنید. یادتون نره برامون کامنت بذارید که دوست دارین تو ویدیوهای بعدی در مورد کدوم تیم صحبت کنیم.